ما آشغالیم؟ شماها پاکین. ما بی همه چیزیم و شماها شریفین. هان؟ همینه دیگه. تو که میدونی کی من هستی. تو زنمی عزیزم. دستمو ول کن. چطوری ول کنم؟ تو زن منی. ثواب زنم فقط برای کارایی که شوهرش بهش میگه انجام بده. میفهمی که چی میگم؟ تو دیگه شوهر من نیستی. ولی من به عنوان زنم قبولت دارم. تو هم اگه زنم نیستی برای چی تو این خونه زندگی میکنی ها؟ به هم بگو دیگه. ها برای چی زندگی میکنی؟ بگو. تو طلاقم دادی. هیچ حقی نسبت به هم نداری. ولم کن. من هیچ طلاقی و قبول ندارم. هیچ طلاقی و قبول نمی کنم. بعدم کی طلاقو شنیده؟ کسی هست؟ کسی هست؟ نه. نه دیگه. ببین خودت میدونی من الان این موقع تو این اتاق باها چی کار میتونم بکنم. حتی اگه سر و صدام بکنی هیچکی از هیچ جا نمیاد. میدونی دیگه. و اگه میخوای که من مجبورت نکنم، میدونی چی میگم؟ برام یه کار کوچیک کن. فقط یه کار کوچیک بکن. فقط یه کار باشه. یه کار کوچیک بکن باشه؟ وایسا من صبر کن. خب اینا یه سری کاغذن میدونی؟ فقط اینا رو امضا کن. امضاش کن. اینجا همینجا. اینجا. حالا شدی دختر خوب. باشه من نمیخوام به دست بزنم. من دارم میرم. باشه؟ دارم میرم. من دیگه رفتم. بابا بفرمایید. اولین باری که تو زندگیت یه کار قشنگ انجام دادی پسر. عالیه. خیلی ممنون. بیا پسرم، برا مژدگونی بهت یه چک سلاکی. اینم سلاک مال تو. خیلی ممنون بابا. ممنونم.
حرف نزن. فقط و فقط بعدم این که چیز خیلی بدی هم نیست. نگران نباش عزیزم، من شوهر تو هم زن منی. این کجاش بده ها؟ بگو دیگه. اینقدر مطمئنی؟ اینقدر از خودت مطمئنی دختر؟ بدت میاد به دست بزنم آره؟ میخوای از دستم نجات پیدا کنی؟ ها؟ اگه اینطوریه پس باشه، برو. من تو رو طلاقت میدم. خلاص. طلاقت میدم. عدنان، طلاق. عدنان. دخترم، وقتی همه دارن شهادت میدن که کلمه طلاقو نشنیدن، پس طلاقت نداده دیگه. بعدشم اصلا سنمو ول کن، اون از یه خانواده دیگه است. من که برادرتم. چرا من حرفتو باور نمیکنم؟ اینقدر طلاق میکنی؟ دلت طلاق میخواد؟ میخوای از دستم خلاص بشی؟ هیچ وقت از سرت بر نمیدارم. اگه طلاق دلت میخواد بگو. طلاق میخوای؟ با تو هم طلاق میخوای؟ بیبی زویا، یعنی چی؟ چی کار دارید میکنید؟ آدم مگه همینطوری الکی خودشو میکشه؟ من تو رو طلاقت میدم. خلاص. بیبی زویا دیشب همینجا خوابیدن. من دیشب از آشپزخونه اومدم بیرون، دیدم دارن با چاقوی میوه‌خوری رگشونو میبرن. این دختر آخرش هممونو میفرسته زندان. عدنان پاشو. کیه؟ منم مادرت. صبح بخیر مامان. صبح بخیر. این کارا چیه میکنی؟ دیگه یه ذرم نخوابم؟ منظورم اینه دیشب چی کار کردی؟ پارتی بودم مامان، خیلی خوش گذشت. من پارتی رو نمیپرسم،
با زویا چی کار کردی؟ برای چی میپرسی؟ پایین رو کاناپه خوابیده. هنوزم اینجاست؟ فکر کردم بهش گفتم طلاق دیگه رفته باشه خونش. عدنان، برای چی متوجه نیستی که این دختر چقدر برای آیندمون مهمه؟ مامان اون آینده من نیست، به درد من نمیخوره. تو به درد نخوری. دیگه حرف طلاقشو نزن. حالا پاشو برو منت کشی کن با مهربونی تا این موضوع کامل از دلش در بیاد. اما یادت باشه اگه چیزی بشه به صلاح من و تو نیست. مجیب دوتامونو زنده نمیذاره. مامان پاشو برو. باشه خیلی خوب، تو برو، یه کارش میکنم. چه بدبختی یا بریم به درک بخوابم. بیبی 2 هفته شده هنوز برای استخاره جوابی ندادین. خیلی محبت میکنید اگه جواب بدین. برای استخارت جوابی نیومده. یکم منتظر باش. بیبی باید جواب خواستگار دخترمو بدم. 2 هفته از عقب میندازم. دخترم هم قبول کرده ولی بدون تایید شما چی بگم؟ دوتاشون همدیگه رو دوست دارن. بله بیبی. خب پس قبول کن. بدون استخاره شما؟ بدون استخاره خدا مهرشون رو به دل هم انداخته. شاید خواست خدا همین باشه. نه بیبی منو ببخشید. من عجله نمی کنم. شما هر قدر وقت میخواین مشکلی نیست ولی استخاره کنید. خاطره خدا داره میبینه. سورپرایز. گله بگیرش. همه تیغاشو کندم، فقط گلش برای توه. نگران نباش، دیگه هیچ وقت ازت کار اشتباهی نمیخوام. نگران نباش، هر کاری میخوای بکن، بعدم با آرامش با من راحت باش. ببین، همه چی رو فراموش کن. من شوهرتم عزیزم. ولم کن. چرا؟ تو زن منی عزیز دلم. وقتی ازم فاصله میگیری اصلا خوشم نمیاد. من زنت نیستم. ولم کن. دستمو ول کن. ببین چی میگم. من دیگه همچین حرفایی از دهنم بیرون نمیاد. فقط ببین چی میگم. چی شده؟ چه خبره؟ خاله این عدنان بگو، یه دروغ جدید بساز. داشت منو اذیت میکرد. عقل سر جاشه. کدوم شوهری زنشو اذیت میکنه؟ من زنش نیستم. تو تصمیم گیرنده نیستی. ما بزرگترتیم. ما تصمیم گرفتیم که تو هر حالی تو زنشی. اون تا حالا چند بار طلاقم داده. برای چی میخواین گناه کنم؟ منو مجبور نکنید. همین دیشب طلاقم داده. دیشب شاهدت کی بود؟ شاهدی داری بیار. منم ببرم بذارمت پیش مامانت. بعد چی میشه خودت خوب میدونی. ببین زویا، مامان بابای خودت هم میخوان که این ازدواج حفظ بشه. همین.
دیگه بحث نکن. بعدم زن وظیفش حقوق شوهرش رو ادا کنه. اینطوری خدا هم راضیه. من زن این نیستم. دیگه خیلی دیر وقته. فردا صبح با هم حرف میزنیم. برو تو اتاقت. آفرین. خاله لطفاً گفتم حرفمو که گوش کن. برو. لطفاً نرید حرفمو گوش بدید. خاله لطفاً حرفمو گوش کن. ولم کن. ولم کن. ولم کن. گفتم ولم کن. ولم کن. دست از سرم بردار. خواهش میکنم ولم کن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. صبح بخیر. چی شده؟ چرا اینطوری نشستی؟ حوصله نداری نه؟ بابا جان، اینطوری که خرج شده پس پولا چی شدن؟ کجا رفتن عزیزم؟ خب بابا میخواستم دکور دفتر رو عوض کنم، برای همینم خرج شدن. برای دکور دفتر که من یه مبلغ خیلی زیادی به حسابت ریخته بودم آخه. این پولی که شخصا خودت برداشتی و دارم ازت میپرسم پسر جان. آروم حرف بزن. چرا اینقدر عصبانی شدی؟ تو نمیخواد دخالت کنی. من یکم مریض شده بودم نرفتم دفتر، بعد پسرت 50 لاک روپیه رو اینور اونور کرده. منم دارم میپرسم این پول چی شده؟ خب اگه میخواستین حساب پس بکشین چرا کارو سپردین بهش؟ بعدشم همه یه کارا با رضایت خودتون بوده. خب دیگه چرا حساب کتاب میکنی؟ این بیزنس خودمه، ایشونم کارمند خودمه. این کارمندتون نیست. اگه کارمندتون بود همچین مسئولیتی بهش نمیسپردین. اون داره مثل یه رئیس همه یه کاراشو انجام میده. از رئیسم حساب پس نمیکشن. سنم لطفاً تو ساکت باش، خواهش میکنم. یه لحظه تو ساکت باش. خودت که نمیتونی حرف بزنی. منم نگم و ببینم که تحقیر میشی. این بعد شوهر توه، اول پسر تا منه. چند لحظه پیش که کارمندتون بود. اصلا میدونی چیه؟ من توی کارام دخالت رو این نمیپسندم. قضیه مربوط به شوهرمه و منم زنشم. سنم لطفاً تو ساکت باش عزیزم، لطفاً. خب آقا بگو 50 لاک چی شده؟ عمو جون، من میخوام این بیزینس رو به نام معین بزنید. همه یه کارا رو این داره پیش میبره، حقشه. خب لطفاً به زنت بگو خواسته هاشو برای خودش نگه داره. فهمیدی؟ پسر جون من دارم بهت میگم 50 لاک من چی شده، فقط همینو میگم. باشه بابا، ببخشید. سنم تو از اینجا برو، بیا با من بیا بریم، خواهش میکنم. تو چت شدی؟ چرا گیر دادی به بچه‌م؟ اون دیگه بچه تو نیست بیچاره. اون الان دیگه شوهر یه زن زرنگ قالتاق شده. 50 لاک روپیه. سنم وایسا، سنم با تو هم وایسا. اون چه رفتاری بود ها؟ بابات برای چی همش میخواد ما رو مقصر جلوه بده؟ درباره بابام حرف بدی نزن. من حرف بدی میزنم؟
این همه به من و تو توهین کرد. معین ندیدی؟ سنم، من که از قبل بهت گفتم ساکت شو. ساکت شدی؟ برای چی ساکت بشم ها؟ به خاطر چی؟ این همه به همون بی احترامی شده. بعدم اگه چه گناه بزرگی کردیم؟ یکم پول برداشتیم، دزدی که نکردیم. دزدی کردیم. داری از کدوم دزدی حرف میزنی؟ اگه شوهر من داره یه ذره بهم کمک مالی میکنه، این کجاش دزدیه ها؟ بعدم به این فکر کن که چقدر به نفع بیزینس من شده. تو بازار چقدر سفارش گرفتم، چه بازخوردای خوبی بهم دادن. آره، ولی تا حالا سودش بر نگشته که. تا اون موقع باید ساکت باشیم. بابا ناراحت میشه. وایسا، دیگه نمیخوام چیزی بشنوم. اگه بابات بهت چیزی گفت بیزینس رو ول میکنی باشه. آخه بوتیک من داره به این خوبی پیش میره. همون برای جفتمون کافیه. از این خونه هم میری. چی شده؟ چرا فراموش کردی معین؟ درست نمیگم؟ بیا بریم. ولم کن، گفتم ولم کن، نزدیکم نشو، ولم کن، دستتو بکش، گفتم ولم کن. مامان زویا، مامان زویا، منم آرشین. آرشین، زویا چی شده؟ آخه مگه چی شده داری اینقدر گریه میکنی؟ اون منو میزنه. آرشین لطفا چرا؟ نجاتم بده. بیا اینجا، منو نجات بده، لطفا نجاتم بده. بیا پیشم، خواهش میکنم. خیلی خوب، باشه نگران نباش. من الان میام اونجا، سری میام. قصه نخوری یا گریه نکن باشه. من اومدم. ببین، باز هنم و معین درگیر نشو. من میترسم. ترس از چی؟ اگه معین ما رو ول کنه بره، دیگه چی کار کنی؟ چی میگی بابا؟ جایی نمیره. اون خونه من تو رگهاشه، حتی اگه بین حروم خورا باشه. چی میگی؟ به خانواده سنم میگی حروم خور؟ بابا من اونو میشناسمش، هم باباشو داره هم بیزنس انجیوشو. هر 4 سال یه بار انجیوشو عوض میکنه. کی بهت گفته؟ من خودم تحتوشو در آوردم، از همه چی هم خبر دارم. ببینم تو که استخارت خوب در اومده بود. خدا کنه همون جوری بشه که خودت دوست داشتی. چند وقته با زویا دوستی؟ تو مدرسه و دانشگاه دوست بودیم. خاطر از این موضوع خبر داره؟ بله، منو خیلی خوب میشناسن. پس خیلی خوبه، وگرنه من عادت ندارم آدم غریبه‌ای رو توی خونم راه بدم. زویا، حالت چطوری؟ زویا عروسم نیست، این دخترم میمونه. ما هممون خیلی خیلی دوستش داریم. اینم به ماها خیلی احترام میذاره. مگه نه زویا؟ بله. شما دوتا حرفاتونو بزنید، منم چایی بیارم. بهم بگو زویا، عدنان واسه چی کتکت زده؟ دلیلش چیه؟ زویا چی شده؟ حرف بزن.
آرشین لطفاً کمکم کن. زویا باید بگی که بتونم کمکت کنم. زود باش، همه چی رو تعریف کن. کدوم کارشو بهت بگم؟ هر روز نوشیدنی میخوره، هر روز کتکم میزنه، با دخترای دیگه رابطه داره. من چی کار کنم؟ وقتی اینقدر با دخترای دیگه از پس چرا طلاقت نمیده؟ منو چند بار طلاقم داده. چی؟ اگه طلاقت داده چرا اینجا زندگی میکنی؟ چون همه شاهدا زدن زیرش. چیزی که شنیدن و میگن نشنیدن. خاله از این موضوع خبر داره؟ بهش گفتم ولی اونم فکر میکنه خیالاتی شدم. خودش دوباره آوردم تو این خونه. زویا آخه تو چی داری میگی؟ شما دوستا حسابی غرق صحبتی. تو اسمت چیه؟ آرشین بازم بیا اینجا، این حالش عوض میشه. پاشو حاضر شو دخترم، باید بریم بیرون. خیلی خوب، پس منم کم کم برم. دوباره سر میزنم. چای تو بخور بعد برو. خداحافظ. خداحافظ. خیلی منتظر بودم برای این دیدار. جونید شاید آخرین دیدارمون باشه. تو خوشحالی؟ خوشحال به نظر میای، چون با به هم خوردن این رابطه شاید فقط منم که اذیت میشم. چرا اینطوری نگاه میکنی؟ چون آخرین دیدارمونه. پس نگام کن، هر چقدر دلت میخواد نگام کن، چون از امروز به بعد دیگه نمیذارم منو ببینی. بابا انگار امروز خوشتیپ شدم، همه دارن منو نگاه میکنن. تو همونطوری که بودی هستی. اون خیلی خوشگل شده. آره ماشاءالله قشنگه. مردم با دیدن دخترای خوشگل بیشتر پول میدن. خوب شد زویامونو آماده کردی آوردی. آره زویا خیلی قشنگه. سلام عرض شد خانم ها و آقایان. امروز NGO همه ما که برای حقوق فقرا فعالیت داره از شما دعوت به عمل آورده تا مدیر عامل جدیدمونو معرفی کنه. زویا علی. امروز یه ستاره درخشان دیگه که مدت‌های مدید از نظرها دور بودنم با تشویق شما عزیزان به روی صحنه تشریف میارن. جناب جنید علی، خواننده مورد علاقه منه. ممنونم. سلام به همگی. قبل از هر چیزی میخواستم ازتون عذرخواهی کنم. میخواستم بگم که میدونم همتون به من خیلی محبت دارین و همه آهنگای منو گوش میکنین و من اینطوری ناگهانی همه چی رو رها کردم و رفتم. پس ازتون عذرخواهی میکنم. آهنگی که میخوام امروز تقدیمتون کنم اونو تو آلبوم جدیدم نخواهید شنید. این آهنگو برای یه مخاطب خاص ساخته بودم و هر وقت که میخونمش به یادش میفتم. پس امروزم به یادش میخوام این آهنگو برای شما اجرا کنم و بخونم. حاضرین؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
قضیه خیلی مهم شده زویا، چون الان جنیدم درگیره. یکم دیگه سفارش میدی. قضیه همه جا پیچیده. جنید بعد این همه وقت اومده تو زندگی، من بازم به درد سر انداختمش. ببین خیلی خوب شد که عدنان این دفعه جلوی همه طلاق تو داد زویا. چه فرقی میکنه؟ اونا درستش میکنن. آدمای خیلی زرنگی هن. هیچ کس قبول نمیکنه. این دفعه نه زویا، این دفعه جنید شهادت میده. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.